درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز 24 مرداد هست، برابر با 15 آگوست 2025 میلادی، روز تاریخ ساز و سرنوشت سازی یک دیدار بسیار بسیار مهم قرار اتفاق بیفته. امروز شاید در تا ساعتی دیگه این دیدار اتفاق بیفته و اخبارش منتشر بشه. هنوز خبری بیرون نیامده. این برنامه یه جورایی میخوام در حقیقت یه زمینه فکری آماده کنیم، داشته باشیم راجع به این که بعد چه انتظاری داشته باشیم از این دیدار بین دونالد ترامپ و ولادیمیر پوتین در آلاسکا. خب آلاسکا هم میدونید بخش از خاک آمریکاست، یعنی به نوعی ترامپ میزبان پوتین هست اما در آلاسکا. حالا اینکه چرا آلاسکا رو انتخاب کردن، این هم یکی از اون موضوعات عجیب و غریب این روزهای دنیاست. این اتفاقاتی که در این روزها میفته واقعا همه یکی عجیب تر. میتونم بگم در یک سال گذشته همه اتفاقات تاریخیه، تمام رخدادهای تاریخی زیادی رخ داده. یعنی مثلا شاید در تمام این قرن 21 25 سال ابتداییش یه طرف، این یک سال از یک سال پیش تا الان هم یه طرف. اینقدر رخدادهای تاریخی در این مدت رخ داده. البته اون 4 سال اول دونالد ترامپ هم اونم خودش خیلی مهم بود. میتونم بگم شروع انقلاب آمریکا از اون زمان بود و الان هم به هر حال این اتفاقاتی که مخصوصا در این 7 ماه گذشته که ترامپ اومده سر کار، خب اتفاقات مهمی است. میخوای ظاهر داستان دیداری که ترامپ و پوتین داره در آلاسکا، ظاهر داستان این هستش که قرار صلح بین اوکراین و روسیه برقرار شه. چون دونالد ترامپ توی به اصطلاح کمپینای انتخاباتیش هم دائما میگفتش که من در هفته اول این صلح رو برقرار میکنم، ولی خب نشد. بعدا خودش هم اقرار کرد که نه، داستان سخت‌تر از این حرف هست، نمیشه. البته بهتون میگم که زهر این جنگ گرفته شد. یعنی اینکه اول که این جنگ شروع شد بلافاصله قیمت‌ها یه دفعه 2 برابر شد و همین جوری هم داشت قیمت‌ها میرفت بالاتر. ولی خب حتی در خود آمریکا، در اروپا هم همینطور. ولی این که میگم زهرش گرفته شد، یعنی اینکه این روند تورم به بهانه جنگ اوکراین متوقف شد تا حدود زیادی و همه منتظر هستن که ببینن کی این صلح قرار اتفاق بیفته. و به هر حال ظاهر داستان این هستش که قراره که صلح اتفاق بیفته. ترامپ هم توی همین کنفرانس مطبوعاتی که دیروز داشت گفتش که دیدار دوم ما خیلی مهم است، دیداری که قراره زلنسکی هم بیاد، یعنی ترامپ، پوتین و زلنسکی هم قراره اضافه بشه و شاید یکی دو تا از رهبران اروپایی هم قراره اضافه بشن. دیگه من اون بخش از صحبتاشو آماده نکردم براتون. این ظاهر داستانی که قراره این صلح برقرار بشه، اما باطن قضیه ما میتونیم در صحبت‌های ترامپ توی زمانی که رفت انگلستان، یک ماه پیش در 28 جولای، اونجا صحبت‌هایی شد که حالا اون صحبت‌ها رو با هم یه چند تا تیکش رو آماده کردم با هم دیگه ببینیم. چون اونجا راجع به روسیه صحبت کرد و سه قسمت از این 3 قسمت رو با هم ببینیم و بعد برمیگردیم راجع بهش صحبت می‌کنیم. I've always gotten along with President Putin. I had a great relationship with him, and he went through the Russia hugs too. You know, I mean, it was. We used to talk about it. We used to say, you know, it's too bad we really can't do anything between our countries, because if we did, they'd say, oh, it's, you know, some. Look, I was tough on Putin because I was the one that closed up Nord Stream, and Biden came along and opened it up. بله، این داستان میتونم بگم یک روسیه هراسی. در مورد ترامپ هم اون ابتدایی که اومد سر کار، چون رئیس جمهور میشه گفت نامتعارفی بود نسبت به بقیه رئیس جمهورهای آمریکا، خب بلافاصله با یه تیر دو نشون زدن بود. از یه طرف خود به قدرت رسیدن ترامپ رو زیر سوال بردن و بی‌اعتبار کردن با این ماجرای راشا گیت که گفتن که روسیه کمک کرده که ترامپ رأی بیاره، برای اینکه روسیه با پوتین دوسته و قراره کارهایی برای پوتین انجام بده. از یه طرف دیگه هم اومدن تقریبا جلوی ترامپ رو گرفتن که رابطه دوستانه با روسیه داشته باشه. ماجرا این هستش که بعد از جنگ جهانی اول، دقیقاً در پایان جنگ جهانی اول هم انقلاب اکتبر، اون انقلاب معروف کمونیستی هم در روسیه به پیروزی میرسه و حکومت تزارها به پایان میرسه
و اون دولت کمونیستی که به رهبری لنین سر کار میاد دشمن قسم خورده آمریکا میشه. و از این برم تو آمریکا هم تمام اون جامعه روسی که روس سواری که در آمریکا بودن هم به نوعی تحت فشار قرار داده میشن که اتفاقا بسیارشون آدمای باهوش تحصیل کرده و میتونم بگم یکی از بهترین مهاجرانی بودن در اون زمانی که در آمریکا بودن، ولی اونها هم رفتن زیر سوال به خاطر همین اتفاق و داستان دشمنی آمریکا و روسیه شروع شد از اونجا. یه ذره برگردیم عقب‌تر، یعنی قبل از جنگ جهانی دوم، بریم به جنگ داخلی و جنگ بین لینکلن و به اصطلاح ایالت‌های جنوبی که معروف است به جنگ شمال جنوب. تنها دولتی که از لینکلن رسما حمایت کرد و حتی براش نیرو فرستاد دولت روسیه بود. در اون زمان تزارها سر کار بودن، ولی میخوام بگم تنها دولت اروپایی که از لینکلن طرفداری کرد در این جنگ دولت روسیه بود. هم فرانسه هم انگلستان به نوعی داشتن از جنوبی‌ها حمایت میکردن و لینکلن رو داشتن تحت فشار میذاشتن که البته داستان داره، داستانش مربوط میشه هم به همون قضیه بانک‌ها و اون نفوذی که بانک‌ها در تعیین سیاستمداران دنیا داشتن و دارن هنوز. وارد اون بحث نمیخوام بشم الان، فقط میخوام بگم که این ماجرای روسیه هراسی ادامه داشت و بعد همینجوری اومد جلو جنگ جهانی دوم. فرانکلین روزولت داشت یه کاری انجام میداد که رابطه رو با روسیه درست بکنه. اولین دیداری هم که بین رئیس جمهور آمریکا و رئیس جمهور روسیه بعد از اون انقلاب کمونیستی رخ داد همین زمان استالین هست و زمان جنگ جهانی دوم هست که در یالتا و تهران سه تا دیدار داشتن بین فرانکلین روزولت که یکی از بهترین مهمترین رئیس جمهورهای تاریخ آمریکاست و جوزف استالین. و خلاصه داشت روابط درست میشد، یک سری قراردادهایی تقریبا امضا شده بود، یک سری وعده هایی به روسیه داده شده بود که وقتی که خب میدونید فرانکلین روزولت از دنیا میره، حالا بعضیا معتقدن که ترور میشه، اونم کشته میشه. حالا در ظاهر داستان این هستش که بیمار بود و در اثر اون بیماری از دنیا میره و وایس پرزیدنتش معاونش که ترومن هست که اونم خیلی ماجرا داره که چجوری ترومن تبدیل میشه وایس پرزیدنت، یعنی وایس پرزیدنت اصلی فرانکلین روزولت به نوعی کنار گذاشته میشه اون آقای والاس و بعد این آقای ترومن میشه وایس پرزیدنتش و بلافاصله وقتی که ترومن میاد سر کار تمام اون کارهایی که فرانکلین روزولت در جهت جلب اعتماد روسیه انجام داده بود رو آندو میکنه و اینجا 2 مرتبه روسیه تبدیل میشه به دشمن که البته موقع شوروی بود، دشمن شماره 1 آمریکا و جنگ سرد هم تقریبا از سال یه ذره بعد از جنگ جهانی دوم، بعد از پایان جنگ جهانی دوم شروع میشه. جالبه بدونید که هم تکنولوژی موتور جت رو اشتباهاً از اروپا به روسیه میره، هم تکنولوژی بمب اتم مثلا دزدیده میشه از آمریکا و سر از روسیه در میاره که یک قدرتی همپای آمریکا باشه و این جنگ سرد خلاصه از اون موقع آغاز میشه و دائما این ماجرا ادامه داشته تا اینکه میرسیم به 1990 و فروپاشی شوروی اتفاق میفته و قراره که دیگه روابط عادی بشه، 2 مرتبه عادی سازی بشه، ولی باز هم یه سنگ‌هایی در این مسیر انداخته میشه و هیچ وقت این روابط روسیه و آمریکا عادی نمیشه. یعنی هیچ وقت آمریکا همونجور که با کشورهای دیگه اروپایی رابطه دوستانه عادی داره، با روسیه هم که یک کشور اروپایی است رابطه عادی دوستانه برقرار نمیکنه، با اینکه دیگه اصلا ماجرای بلوک شرق و بلوک غرب تقریبا تموم میشه. بیشتر اون کشورهای بلوک شرق هم به بلوک غرب میپیوندن غیر از روسیه، تا اینکه رسیدیم به الان و این داستان جنگ اوکراین. و الان به خاطر همین این دیدار خیلی دیدار مهمی است و ترامپ هم یه جورایی در این صحبتش گفتش که ما نمیتونیم، یعنی مثلا اگه من یه حرکت مثبتی هم میخواستم انجام بدم میگفتن این داستان راشاگیت رو علم میکنن که الان حالا در اومده که همش دروغ بوده، از اولش دروغ بوده و اون مامورین CIA و FBI که در این زمینه همکاری کردن و حتی سناتورها و کانگرسمن هایی که این داستان رو به قول اینجا پوش کردن و بیشتر هی بهش فشار بدن به کمک میدیا، الان در مزان اتهام خیانت به کشور قرار دارن به خاطر اینکه تمام اون داستان دروغ بوده و اینا میدونستن که دروغ هست. به هر حال برگردیم به امروز و
اینی که به هر حال اون سنگ‌هایی که جلوی ترامپ بود، یعنی مردم افکار عمومی الان همراه شدن با ترامپ و دیگه باور نمی‌کنن که ترامپ مثلا عامل پوتین هست یا میخواد یک کمکی به پوتین بکنه. که اتفاقا همینجا گفتش که من اتفاقا خیلی هم سخت بودم با پوتین، من اون خط لوله نورد استریم رو من بستم ولی بایدن اومد باز کرد اتفاقا اونو و حالا اون داستان خودش رو داره. بریم به قسمت بعدی صحبت ها. And you know, the funny thing is that their economy isn't that big and it's having a hard time right now, but it's a relatively small economy. A strong military, but strong economy. And it used to be a strong economy, now it's not. He's going through a lot. Economically, it's not easy, but it's pretty small. You know, compared to the magnificent size of that land. The land is massive. اقتصاد روسیه اقتصاد کوچکیه با تمام این سر و صداهایی که میشه به قولی معروف دارن باد میکنن این روسیه رو. روسیه اقتصاد کوچیکی داره، اقتصادش اقتصاد قابل اعتنایی نیست، تعیین کننده در مناسبات جهانی نیست. یعنی مثلا اقتصاد چین یا اقتصاد هند خیلی قوی تر از اقتصاد روسیه و خب مثلا رأس هم که آمریکاست، اقتصاد آمریکاست و مجموعه اروپا هم خب اقتصادش تقریبا بعد از آمریکاست. منظورم اینه که روسیه اقتصاد بزرگی نداره و اینم همینه، میگم برعکس مساحت بزرگی که دارن ولی اقتصاد کوچیکی دارن و این یعنی این که محتاجه کشوری که اقتصادش کوچیکه و یه همچین وسعتی داره محتاج هست به سرمایه‌گذاری، محتاج هست به توسعه و برای اینکه بتونه اقتصادش رو رشد بده محتاج هست به بازارهای جهانی که درش روش باز بشه و این کار کلید کار فقط دست آمریکا هست. یعنی کاری که آمریکا میتونه انجام بده، کمکی که آمریکا میتونه بکنه برای توسعه این اقتصاد هیچ کشور دیگه ای نمیتونه انجام بده، نه چین میتونه انجام بده برایش این کار رو، نه هند. همین الان اومد تحریم کرد هند رو، گفتش که نمیشه روسیه نفت بخری. یعنی یه جورایی اهرم فشار رو از همه نظر دست آمریکا هست اگر بخواد رئیس جمهور آمریکا استفاده بکنه از این اهرم که الان ترامپ داره استفاده میکنه. شاید یکی از دلایلی که پوتین رو به میز مذاکرات آورد همین هست. نکته که بعد ابتدای برنامه خدمتتون گفتم این هستش که قبل از اینکه این دیدار شکل بگیره، دیداری که قراره امروز اتفاق بیفته شکل بگیره و اعلام بشه، قبل از اون استیو ویتکاف با پوتین دیدار داشت، دونالد ترامپ هم با پوتین 2 مرتبه تلفنی صحبت کردن. یعنی اینکه یک سری معاملاتی پای تلفن انجام میشه، یک سری توافقاتی شده که الان پوتین داره بلند میشه میاد اونجا و ترامپ هم داره از واشنگتن بلند میشه میره آلاسکا که این دیدار انجام بشه و این یعنی به نظر من قرار هستش که این فقط یه چند تا قرارداد امضا بشه، قرار به طرف جلو بره این داستان و اگر یعنی اگه همچین قراری نبود هیچ وقت این قرار ملاقات گذاشته نمیشد. البته که ممکنه که هر اتفاقی بیفته، ممکنه که در لحظه آخر دفعه همه چی به هم بخوره، ممکنه، ولی تا الان احتمال توافق و امضای یک سری توافقات خیلی خیلی بیشتر هست. اما داریم راجع به باطن قضیه صحبت میکنیم که این قسمت از صحبت‌های ترامپ در 28 جولای توی اسکاتلند از همه راجع به روسیه، این خیلی مهم است. اینو با هم میشنویم و ادامه میدیم. Russia could be so rich. It could be so rich. It could be thriving like practically no other country. And they're holding that back because we can't. He wants to do trade deals with us. He talks about it all the time. He wanted to. And I envision that a lot of trade with Russia. They have a lot of valuable things. When you talk about rare earth, they have serious rare earth, right? They have just about every form you can have. So, you know, Russia could be so rich right now. Instead, they spend all their money on war. They spend everything on war and killing people, and it doesn't make sense to me. I thought he would want to end this thing quickly. I really felt it was going to end, but every time I think it's going to end, he kills people. خب راجع به اینکه اقتصاد روسیه به آمریکا احتیاج و پوتین هم اینو گفته قبلا به ترامپ و روسیه میتونه کشور بسیار ثروتمندی باشه، بسیاری از منابع سرشار زیرزمینی داره، همونطور که ایران دارای
انواع اقسام فلزات کمیاب هست و نفت داره، گاز داره. روسیه هم همینطور است. روسیه بزرگترین منابع نفت و گاز رو داره، شاید بعد از خاورمیانه روسیه است از نظر نفت و گاز که فکر کنم همین الان هم اول هست، رتبه اول رو داره و در کنار اون بسیاری از فلزات کمیاب و چیزهای دیگه هم داره. منابع طبیعی سرشاری داره و به غیر از اون وسعت زیادی داره. برنامه هارتلند و ریملند اگه نگاه کنین با کوروش معصومی گرامی که با هم داشتیم، اونجا توضیح داده شد اهمیت روسیه در نقل و انتقال کالا در دنیا هم اهمیت زیادی هست، اهمیت کمی نیست و به همین دلیل یعنی روسیه خیلی پتانسیل اینو داره که تبدیل به یکی از ثروتمندترین کشورهای دنیا بشه، اقتصاد خیلی خیلی بزرگتر از این چیزی که الان داره رو داشته باشه و این به کمک آمریکا میتونه ممکن بشه. این دشمنی با آمریکا باید تمام بشه و این روسیه هراسی باید از بین بره و واقعا یک سری قراردادهای اقتصادی بسته بشه که من فکر میکنم که صلح بین اوکراین و روسیه پیش زمینه‌ای هست برای اینکه اون قراردادهای اقتصادی بسته بشه. شاید یک جور گروکشی برای اینکه روسیه یه سری از خواسته هاش در مورد اوکراین کوتاه بیاد و در عوض یه سری امتیازات دیگه بگیره. به غیر از اون راجب مثلا تو منطقه نفوذی که روسیه در منطقه داشته که من فکر میکنم این نفوذ ساختگی است. مثال براتون میزنم، هم در لیبی، هم در سوریه، هم در عراق دولت‌هایی سر کار اومدن که بعداً به روسیه، به شوروی اون زمان نزدیک میشن، ولی همه این دولت‌ها یعنی هم قذافی، هم حافظ اسد، هم صدام حسین به کمک CIA سر کار اومدن، به کمک دست‌های پنهان CIA و سرویس‌های امنیتی اروپایی سر کار اومدن، انگلستان و آمریکا بیشتر از همه اینجوری سر کار اومدن، ولی بعد هل داده شدن تو بغل شوروی و طوری وانمود شد که تمام سلاح‌های روسی خریداری کردن. خب روسا هم دیدن که یه بازاری دارن میتونن سلاح بفروشن و این رابطه شکل گرفت، ولی عملاً در راستای پیشبرد کمپانی‌های اروپایی و آمریکایی بود، همون کمپانیایی که بهشون میگیم دیپ استیت یا دولت پنهان، دولت سایه. در حقیقت سود اصلی رو اونها بردن. در مورد ایران هم همینطور هست. این که میگن که نمیدونم این جناح خامنه‌ای وابسته به روسا هستن، خب ممکنه که یه سری از این ارزشی ها رو برای اینکه بگن خیلی خب حالا ما مثلا یک متحد یا یک قدرت بزرگ هم پشت ما هست، اگه ما مثلا تنهایی جلوی آمریکا وای نمیسیم، ما به پشتیبانی مثلا روسیه داریم وای میسیم و یه سری هم سلاح و اینجور چیزا هم از روسیه هم خریدن. دقیقاً همون سناریویی که راجع به لیبی و عراق و حتی سوریه بود در بعض به شکلی دولت‌های جوانشون. در مورد جمهوری اسلامی همینطور بود. ایرانی که قبلا تمام سلاح‌های نظامیش از آمریکا می‌خرید یه دفعه شیفت کرد به طرف روسیه و سلاح‌های دست دوم و بی‌کیفیت روسیه رو سعی کردن جایگزین کنن به سلاح‌های قبلی و واقعا میتونم بهتون بگم که صنایع اسلحه سازی روسیه در مقابل آمریکا جوک هست، اصلا مسخره است. هست الان توی این نمایشگاه هوافضای آمریکا هست، مثلا یه میگ 21 گذاشتن کنار یه فانتوم یا F4 آمریکایی که هم دوره‌ای با هم ساخته شدن. شما اگه اینا رو از نزدیک ببینید متوجه میشین که اصلا واقعا نیست، مسخره‌ایه، یعنی مثل اسباب بازی کناری و کلا سلاح‌های دیگه شون هم همینطوره. حالا ممکنه در یه زمینه بعضی از سلاح‌ها میتونن مثلا کامپیت کنن، بعضی از موشک‌هایی که روس‌ها میسازن آره، ولی به طور کلی نه از نظر نیرو دریایی نه نیرو زمینی، حتی تانک هایی که روسیه میسازه با تانک هایی که اروپایی و آمریکایی میسازن زمین تا آسمون فرق داره، خیلی خیلی ضعیفتره از تانک های آمریکایی. یعنی آمریکایی ها تقریبا میتونم بگم از دهه 80 دیگه اصلا تکنولوژی تانک رو جلو نبردن و همون تکنولوژی 30-40 سال پیششون استفاده میکنن چون کافیه برای مقابله با تانک های روسی که حتی الان ساخته میشه. به هر حال این ماجرای آمریکا و روسیه و نفوذ روسیه در منطقه هم یک نفوذ ساختگی دستساز همون اداره هست و به هر حال ولی از نظر روانی خب مثلا یه سری از نیروهای وابسته به جمهوری اسلامی، نیروهای ارزشی و بسیجی‌ها و اطلاعاتی‌ها فکر میکنن که روسیه پشتشونه و الان زمانی که دونالد ترامپ و ولادیمیر پوتین هم دست بدن اینم میریزه پایین، یعنی دیگه این دروغ هم
تمام بندش اصلا باز میشه و متوجه میشن که نه، اون ساپورت رو هم ندارن، اون حمایت رو هم ندارن. حتی در ظاهر قضیه هم بارها روسیه بابت منافع خودش جمهوری اسلامی زده کنار و رفته یه کاری انجام داده که برخلاف منافع جمهوری اسلامی بوده. این نشون میده که این دوستی روسیه و جمهوری اسلامی یک دوستی ظاهری است، همونقدر که دشمنی جمهوری اسلامی و دولت‌های قبل از ترامپ آمریکا یک دشمنی ساختگی بود و در عمل همون دولت‌ها داشتن از جمهوری اسلامی حمایت می‌کردن و زیر این پرچم سوزوندن و شعار مرگ بر آمریکا اینو قایم کرده بودن. دوستی روسیه و جمهوری اسلامی هم یک دوستی ظاهری است بیشتر، تا اینکه عملاً روسیه واقعا کار مفیدی و مهمی برای جمهوری اسلامی انجام داده باشه. حتی دخالت روسیه در سوریه هم به واسطه معنویاتی بود که قاسم سلیمانی رفت توی روسیه چند میلیارد دلار اونجا به روسیه پول دادن تا نیروی هوایی روسیه وارد بشه و بعدم ماجرای نفت و این چیزا پیش اومد، روسیه هم سهم خودش از اونجا برد، نفتش براش این کار. یعنی میخوام بگم اون مثلا دوستی فکر کنین ایدئولوژی که حتی روابط اقتصادی خاصی که چون اقتصاد روسیه اقتصاد بزرگی نیست، اقتصاد کوچیکی است، روابط اقتصادی خاصی که مثلا از جمهوری اسلامی داره، مثلا سود بگیم سرشاری از جمهوری اسلامی میبره، اینجوری نیست. سودی که کمپانی‌های نفتی و اسلحه‌سازی از جمهوری اسلامی بردن، کمپانی‌های نفتی اروپایی و آمریکایی که هم گلوبالیستا هستن، 1/100 هم سوری اقتصاد روسیه از بغل جمهوری اسلامی نبرده. به هر حال این هم میتونه خیلی مهم باشه در تحولاتی که در ایران رخ میده، شاید در هفته ها و روزهای آینده. احتمال اینکه جمهوری اسلامی حکومت جمهوری اسلامی سقوط بکنه خیلی خیلی زیاد هست، حالا با یک جور کودتا، یک جور همکاری. اینی که میگن نفوذ شده، نفوذ بوده که خونه‌های دیگه خود مقامات جمهوری اسلامی و تحلیلگرانی که داخل ایران دارن تحلیل میکنن دارن راجع به این نفوذه صحبت میکنن که بله نفوذ هست، نفوذ شده و تمام این آدرس این خونه ها و اینا تمام از طریق سرویس های امنیتی به دست اسرائیلی ها رسیده. خب این یعنی همکاری بخشی از نیروهای امنیتی با یک دولت خارجی برای براندازی جمهوری اسلامی. کلا براندازی حکومت ها بدون کمک و همکاری سرویس امنیتی اون دولت امکان پذیر نیست. نبوده تا الان تو تاریخ اینجوری بوده، همیشه اون سرویس امنیتی اون حکومت یا اون دولت یه بخشش همکاری کرده تا اینکه یک انقلابی شکل گرفته. در 57 تو ایران هم همینجوری حکومت ها سابق سقوط کرد. یکی از دلایل مهمش، یکی از پارامترهای بسیار بسیار مهمش همکاری سرویس امنیتی بود. بخشش، نمیگم همه اون سرویس امنیتی سابق. الان هم همینطور است. یه بخش از نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی، خب ما میشناسیم دیگه، میدونیم که چه جور آدمایی هستن، آدمای پول پرست، آدمایی که کارنامه‌شون روشنه برای همه. خب اینا خیلی راحت میتونن با پول برن یه طرف دیگه و الان هم دیگه به این نتیجه رسیدن که جمهوری اسلامی دیگه یک جنازه است و دیر یا زود سقوط میکنه. خب چه بهتر که ما خودمون هولش بدیم و بعداً بتونیم خودمون حداقل نجات بدیم. یعنی یک سری از نیروهای امنیتی که دارن همکاری میکنن اونا بکنن. یه سری از نیروهای امنیتی دیگه هم میدونن که بازی چی هست، میدونن که آقا این کشت و کشتاری که داره انجام شد در اون جنگ 12 روزه بدون همکاری نیروهای امنیتی نبود و اونا هم با قولی ماستاشون رو کیسه کردن. یه سریشون فرار کردن، یه سریشون دارن مقدماتی فراهم میکنن تا فرار کنن و خودشون رو بکشن کنار به نوعی، یا اگه بتونن حتی بیان این طرف داستان و اونا هم همکاری کنن. یه عده دیگه شون هم که تابلو هستن، گاو پیشون سفید هستن، نمیتونن خودشون رو قایم کنن برن یه جا قایم بشن. اونها هم الان دارن یا دست و پا آخرشون رو میزنن یا اینکه در آخرین لحظه یک کمک مهمی میکنن به این طرف و میان این طرف قضیه وای میسن برای نابودی جمهوری اسلامی. به هر حال جمهوری اسلامی من فکر میکنم که سقوط میکنه به زودی و الان این آرامش قبل طوفانی که داریم میبینیم یه مقدار به خاطر اون نقل قدرت اقتصادی، انتقال قدرت اقتصادی، انتقال مدیریت یک سری از این نهادهای اقتصادی، این هولدینگ ها، این کارخانجات بزرگ،
کارخانجات فولاد، کارخانجات پتروشیمی، خیلی کارخانجات بزرگی در ایران هست. اینا باید به لحاظ مالی مشخص بشه که به کی قرار داره منتقل میشه، از کجا به کجا میره و این یه پروسه‌ای که داره طی میشه همین الان. من اینجوری فکر میکنم که این داستان هم در جریان هست تا به آرومترین شکل ممکن این نقل و انتقال قدرت و اقتصاد در ایران اتفاق بیفته. چرا میگم آرام؟ برای اینکه احتیاج به ثبات هست در این منطقه. یعنی یک زمانی سود اون حاکمان دنیا در این بود که تنش بشه، هرج و مرج بشه و هرج و مرج هم به وجود آوردن. نزدیک 50 سال در این منطقه هرج و مرج هست، از افغانستان تا دریای مدیترانه تا اسرائیل و سوریه و تا تمام این منطقه، حتی مثلا مصر و ترکیه هم تا یه حدودی یه سری درگیری هایی کردن، ولی الان تمام شبه نظامیان خلع سلاح کردن، از کردها بگیرین تا حزب الله لبنان، تمام شبه نظامیان، تمام اونایی که رسمی نبودن رو یکی یکی سلاحاشون رو گرفتن. و در خود عراق هم همینطور مدتی هستش که از حوثیای یمن هم خبری به گوش نمیرسه. قبلا دائما اینا در صدر اخبار بودن، الان میبینیم که از حوثیای یمن هم خبری نیست و به نوعی شاید اونا خلع سلاح شدن یا وارد یک جور معامله‌ای شدن. این تضعیف جمهوری اسلامی بی اثر نبوده در این زمینه و به هر حال بعد ببینیم که چطور انجام میشه. از طرفی راجع به مکانیزم ماشه، این که مثلا اروپایی‌ها میان میگن آره مکانیزم ماشه رو ما فعال میکنیم، ببینید بازی دست اروپا نیست. اینم که میان میگن ما مکانیزم ماشه رو فعال میکنیم، عملا مکانیزم ماشه فعال بشه چی میشه؟ مثلا یه سری تحریم قرار بذارن. تحریم‌های اصلی رو آمریکا انجام میده. دوره اول ترامپ اگه یادتون باشه اومد گفتش که شرکت‌های بیمه کشتیرانی تحریم میشن اگر کشتیایی که با ایران معامله میکنن رو بخوان بیمه بکنن. و دیگه هیچ کس جرئت نکرد این کار بکنه. این خودش بزرگترین تحریم بود برای جمهوری اسلامی و شدیداً بیخ خیر جمهوری اسلامی رو گرفت، داشت فشار میداد که به هر حال تو دور بعدی انتخاب نشد ترامپ و به محض اینکه بایدن اومد تمام اون تحریم‌ها رو یکجا برداشت. یعنی میخوام بگم که اروپایی‌ها و سازمان ملل بیرون این دایره هستن. اونا چه تحریم بکنن چه نکنن بازی دست اونا نیست. بازی اصلی تحریم‌های اونا اثری که تحریم‌های آمریکا داره رو نداره. برای همین بازی دست خود آمریکاست. اروپایی‌ها فقط میخوام بگم ما هم بازی هستیم. به نظر من بیشتر میخوام بگم که ما هم بازی هستیم. این داستانی که نماینده آژانس هسته‌ای رو میفرستن ایران میگن ما مکانیزم ماشه رو فعال میکنیم و اینا بیشتر یه جور نمایش هست و یه جور برای تأثیر گذاشتن رو افکار عمومی است و بگن که یا اینکه بتونن مثلا یه باجی هم این وسط بگیرن بگن ما هم بازی، مثلا تو این قراردادهایی که می‌بندیم ما هم گوشه بازی هستیم، ما هم باید یه چیزی به ما هم برسه که فکر نمی‌کنم که ترامپ بهشون باجی بده در این زمینه. حالا بعد ببینیم که نتیجه این دیداری که چند ساعت دیگه رخ میده چی میشه و به کدوم طرف میریم. سپاسگزارم از توجهتون. تا دیداری بعد، بدرود.